پلیس اتریش کنترل قطارهای باری را با هدف مقابله با ورود غیرقانونی پناهجویان به کشور و جلوگیری از مرگ و میر بیشتر آنها تقویت کرده. تعداد پناهجویانی که قطارهای باری را برای رساندن خود از ایتالیا به اتریش برمی‌گزینند، طی ماه‌های اخیر افزایش یافته. از این رو اتریش بیشتر از گذشته کنترل قطارهای باری را مورد توجه قرار داده. از سوی دیگر مقام‌های این کشور نگرانی خود را نسبت به احتمال مرگ پناهجویان در جریان استفاده از قطارهای باری ابراز کردند. چندی پیش 2 پناهجو خود را در واگن یک قطار باری مخفی کرده بودند، اما اجساد آنها در حالی پیدا شد که ظاهراً بر اثر سرما جان باخته بودند.